به نام خالق هستی. پدر پولدار، پدر بی پول. فصل دوم. درس اول. پولدارها برای پول کار نمی کنند. پدر، می شود به من بگویی چطور می توانم پولدار بشوم؟ پدرم روزنامه اصرگاهی را که داشت می خواند پایین گذاشت و گفت: پسرم، چرا می خواهی پولدار بشوی؟ گفتم چون امروز مادر جیمی سوار بر کادیلاک جدیدشان آمد دم مدرسه. برای آخر هفته آنها می خواستند به ویلای خودشان بروند. جیمی هم 3 از دوستانش را با خودش برد، اما از من و مایک دعوت نکرد. آنها گفتند چون من و مایک فقیریم از ما دعوت نمی کنند. پدرم ناباورانه پرسید: آنها این را گفتند؟ من با صدای حزن‌آلود گفتم: بله، آنها گفتند. پدرم در سکوت سرش را تکان داد، عینکش را بالاتر گذاشت و به خواندن ادامه داد. من منتظر جواب ایستادم. سال 1956 بود و من 9 ساله بودم. به واسطه برخی اتفاقات من هم به همان مدرسه‌ای می رفتم که پولدارهای شهر فرزندانشان را به آنجا می فرستادند. شهر ما در واقع از قدیم مرکز کاشت نیشکر بود. مدیران صنعت کشت و دیگر افراد متعامل مثل پزشکان، تجار و بانکدارها فرزندانشان را از کلاس 1 تا 6 به این مدرسه می فرستادند. بعد از کلاس 6 هم فرزندان آنها معمولاً به مدارس خصوصی می رفتند. از آنجا که خانه ما هم در همان محدوده از خیابان بود که مدرسه آنجا قرار داشت، من هم به آنجا فرستاده شدم. در صورتی که اگر سمت دیگر خیابان زندگی می کردیم، من هم به مدرسه‌ای می رفتم که بچه هایی مانند من به آنجا می رفتن و پس از اتمام دوره ابتدایی من و آنها را به مراکز آموزش دولتی یا دبیرستان می فرستادم. برای این دسته از بچه ها که من هم جزشان بودم مدرسه خصوصی وجود نداشت. بالاخره پدرم روزنامه‌اش را پایین گذاشت. می دانستم که داشت فکر می کرد. او به آرامی گفت: خب پسرم، اگر می خواهی پولدار بشوی باید پول درآوردن را یاد بگیری. پرسیدم چطور میتوانم پول در بیاورم؟ او با لبخندی گفت: خب از فکرت استفاده کن. در واقع منظورش این بود که من همینقدر میدانم یا من جواب را نمیدانم، پس لطفاً شرمنده‌ام نکن. آغاز یک شراکت. صبح روز بعد چیزی را که پدرم گفته بود برای مایک بازگو کردم. با قاطعیت می توانم بگویم که من و مایک تنها بچه‌های فقیر در آن مدرسه بودیم. مایک هم مثل من از سر تصادف به این مدرسه آمده بود. انگار که استثنایی رخ داده بود تا من و مایک در مدرسه بچه پولدارها باشیم. در واقع ما آنقدرها هم فقیر نبودیم، اما خودمان اینگونه احساس می کردیم، چون سایر بچه های مدرسه دستکش های نوع بیسبال و دوچرخه نو داشتند. در واقع همه وسایلشان نو بود. پدر و مادرمان برای ما نیازهای اساسی از قبیل مسکن، پوشاک را فراهم کرده بودند، اما همش همین بود. پدرم عادت داشت که بگوید اگر فلان چیز را می‌خواهی برای داشتنش کار کن. خیلی چیزها دلمان می‌خواست، اما برای پسر بچه‌های 9 ساله کار چندانی برای انجام دادن نبود. مایک پرسید: خب برای پول درآوردن باید چه کار کنیم؟ گفتم نمیدانم، اما دوست داری با هم شریک بشویم؟ وی موافقت کرد. بنابراین آن روز شنبه مایک اولین شریک تجاری من شد. ما تمامی آن روز صبح را در مورد راه‌های پول درآوردن با هم حرف زدیم. گاهی وقتها در مورد آن بچه‌هایی که داشتند در ویلای جیمی خوش می‌گذراندند با هم حرف می‌زدیم. گرچه کمی ناراحت می‌شدیم، اما ناراحتیمان از این جهت خوب بود که به ما انگیزه می‌داد تا بخواهیم به روش‌های پول درآوردن فکر کنیم.
در نهایت آن روز بعد از ظهر یک جرقه بزرگ در ذهنم زده شد. ایده مزبور را از کتاب علمی گرفتم که مایک خوانده بود. ما که هیجان زده بودیم با هم دست دادیم چون برای شراکتمان موردی پیدا کرده بودیم. ظرف چند هفته بعد از آن روز من و مایک به خانه هایی که در همسایگیمان بودند می رفتیم و در می زدیم و می خواستیم که تیوب های خمیردندانی را که مصرف کرده اند دور نریزند و برای ما نگه دارند. بیشتر بزرگترها اگرچه نگاهشان متحیر بود اما با زدن لبخندی رضایت می دادند که این کار را بکنند. بعضی ها می پرسیدند می خواهید با این تیوب ها چه کار کنید که می گفتیم نمی شود بگوییم، این یک راز کاری است. مادر من به موازات هفته هایی که طی می شدن آشفته تر می شد چون ما مکانی نزدیک ماشین لباسشویی او را برای انبار کردن تیوب ها انتخاب کرده بودیم. منظره تیوب های کج و کوله مصرف شده و کثیف همسایه ها برای مادرم گران تمام شده بود. از ما پرسید می خواهید چه کار کنید؟ نمی خواهم این دفعه بشنوم که این یک راز کاری است یا فکری به حال این آتاشقال ها بکنید یا من همه را می ریزم دور. من و مایک به التماس افتادیم و به او گفتیم یک کمی دیگر صبر کنید تا ما به اندازه کافی تیوب جمع کنیم و بعد تولید را شروع کنیم. به مادرم گفتم ما منتظریم چند تا از همسایه هایمان که به ما قول دادند هم خمیردندانهایشان را مصرف کنند و تیوبشان را به ما بدهند. مادرم به ما 1 هفته مهلت اضافی وقت داد. تاریخ شروع تولیدمان جابجا شده بود و فشار زیادی رویمان وارد می شد. اولین شراکت کاری ما به واسطه تهدید به تخلیه اموالمان که از طرف مادر خود من انجام گرفت در معرض تهدید قرار داشت. قرار شد مایک به همسایه ها بگوید که زودتر خمیردندانهایشان را مصرف کنند و بگوید که به توصیه دندان پزشکا باید دفعات مسواک زدن را بیشتر کنند. من هم خط تولید را آماده می کردم. یک روز پدرم به همراه یکی از دوستانش به خانه آمد و در کنار خیابان 2 پسر بچه را دید که خط تولیدی آماده کرده بودند و با سرعت تمام مشغول کار بودند. رد نازکی از پودری سفید همه جا پخش شده بود. روی میز بزرگی که جلوی من گذاشته بودیم جعبه‌های مکعبی شکل کوچک شیر مدرسه قرار داشت و کبابپز دستی زغالی من را هم آنجا گذاشته بودیم و درون آن هم زغالهای داغ ریخته بودیم که حسابی سرخ شده بودند. پدرم با احتیاط به سمت ما آمد. وی مجبور شده بود ماشین را در ورودی خانه پارک کند چون خط تولید ما راه ورود او به گاراژ را بسته بود. وقتی او و دوستش به ما نزدیک شدند دیگ استیلی را دیدند که روی زغالها گذاشته شده بود و درونش هم پر از تیوب‌های خمیردندان بود که داشتند ذوب می‌شدند. آن موقع تیوب‌های پلاستیکی نبودند بلکه از سرب ساخته می‌شدند. بنابراین ما رنگ روی آنها را پاک می‌کردیم و آنها را درون دیگ می‌انداختیم و آنقدر صبر می‌کردیم تا ذوب و مایع می‌شدند و سپس با کمک ملاقه هایی که از مادرم گرفته بودیم سرب را درون سوراخ کوچکی که بالای جعبه‌های مقوای شیر قرار داشت می‌ریختیم. قبلا جعبه ها را پر از گچ کرده بودیم. پودر سفید و هم که همه جا ریخته شده بود همان گچ بود که هنوز با آب قاطی نشده بود. من چون عجله داشتم یکی از بسته های گچ از دستم به زمین افتاد و تمام آن حوالی انگار که برف آمده باشد سفید پوش شده بود. جعبه های مقوای شیر به عنوان محفظه بیرونی قالب های گچی عمل می کردن. پدرم و دوستش ما را که داشتند به دقت سرب ذوب شده را به درون سوراخ کوچک بالای مکعب‌های گچی می‌ریختیم نگاه می‌کردند. پدرم گفت مواظب باشید. من بدون اینکه ببینم گوینده چه کسی سرم را به علامت تایید تکان دادم.
بالاخره وقتی قالب ریزی تمام شد دیگ را پایین گذاشتم و به پدرم لبخند زدم. وی با لبخندی محتاطانه پرسید شماها دارید چه کار میکنید؟ من گفتم داریم همان کاری را میکنیم که شما گفتید. میخواهیم پولدار شویم. مایک هم در حالی که دندانهایش پس از لبخندش معلوم بود گفت آره ما با هم شریکیم. پدرم پرسید حالا در این قالب‌های گچی چی هست؟ گفتم خودت ببین، این یکی باید خوب از آب در اومده باشه. با چکش کوچکی که داشتم روی درپوشی زدم که مکعب مقوایی شیر را از وسط به 2 قسمت می کرد. سپس با دقت نیمه روی قالب گچی را برداشتم و یک سکه نیکلی از آنجا بیرون افتاد. پدرم گفت آه خدای من، شماها دارید از سرب سکه درست می کنید؟ مایک گفت بله، ما داریم همان کاری را می کنیم که شما گفتید. داریم پول درست می کنیم. دوست پدرم رویش را برگرداند و زد زیر خنده. پدرم لبخند زد و سرش را تکان داد. روبروی او 2 پسر بچه قرار داشتند که پوشیده از گچ شده بودند و کنارشان یک کباب پز روشن و جعبه‌ای از تیوب‌های مصرف شده خمیردندان بود و نیششان تا بناگوش باز بود. وی از ما خواست دست از کار بکشیم و همراه او جلوی پلکان خانه بنشینیم. وی با لبخندی ملایم برای ما توضیح داد که جعد سکه یعنی چه. تمام رویاهای ما نقشه برآب شد. مایک با صدای لرزان گفت یعنی میگویید کار ما قانونی نیست؟ دوست پدرم گفت چه کارشان داری؟ بگذار ادامه بدهند، شاید دارند استعدادشان را شکوفا میکنند. پدرم به او زد زد. پدرم به آرامی گفت بله این کار غیر قانونی است، اما شما نشان دادید که خلاقیت زیادی دارید و فکرهای بکری به سرتان میزند. به کارتان ادامه بدهید. من به شما افتخار میکنم. من و مایک که ناامید شده بودیم 20 دقیقه ساکت نشستیم و بعد به تمیز کردن محوطه پرداختیم. کسب و کار ما همان روز شروعش تمام شد. در حالی که داشتم گچها را جارو می کردم به مایک گفتم فکر می کنم حق با جیمی و دوستانش بود. ما فقیریم. همان موقع که این را گفتم پدرم داشت مجددا می رفت بیرون. وی گفت بچه ها اگر تسلیم بشوید آن وقت فقیرید. مهمترین چیز این است که شماها اقلن دست به کار شدید. خیلی ها هستند که فقط حرف پولدار شدن را میزنند و رویای آن را در خواب میبینند. شما دست به کار شدید. من به شما افتخار میکنم. تسلیم نشوید و ادامه بدهید. من و مایک در سکوت آنجا ایستادیم. پدرم حرفهای قشنگی میزد، اما ما هنوز نمیدانستیم چه کار باید بکنیم. من پرسیدم پس چرا شما پولدار نیستید بابا؟ وی گفت آخر من میخواستم که معلم باشم. معلم ها هم به پولدار شدن فکر نمی کنن. ما فقط عاشق تدریس کردن هستیم. کاش میتوانستم کمکت کنم، اما من واقعا نمیدانم چطور باید پول درآورد. من و مایک برگشتیم و به تمیز کردن ادامه دادیم. پدرم گفت این را میدانم که اگر میخواهید بدانید چطور باید پولدار شوید نباید از من بپرسید. مایک شما باید با پدرت صحبت کنید. مایک با چهره‌ای بهت زده گفت با پدر من حرف بزنیم؟ پدرم با لبخند گفت بله با پدر تو. من و پدرت هر دو در یک بانک حساب داریم و کارهای بانکی من را یک کارمند انجام می دهد. او در مورد پدرت خیلی خوب صحبت می کند. وی چندین بار به من گفته است که پدرت در مورد مسائل مالی و پول بسیار هوشمندانه عمل می کند. مایک ناباورانه گفت پدر من؟ پس چطور است که خانه و ماشین ما مثل بچه پولدارهای مدرسه نیست؟ پدرم جواب داد داشتن خانه، ماشین شیک لزوماً به معنای پولدار بودن یک نفر یا آنکه او راه پولدار شدن را می‌داند نیست. پدر جیم برای شرکت کشت و زرع نیشکر کار می‌کرد.
من و او چندان فرق نداریم. او برای کارفرمایان شرکت کار می کند و من برای دولت. او با کار در شرکت ماشینش را خریده است. الان شرکت نیشکر دچار مشکلات مالی شده و ممکن است پدر جیمی هم لحظه کارش را از دست بدهد و دیگر چیزی نداشته باشد. اما پدر تو با او فرق دارد. او دارد برای خودش دم و دستگاهی را می اندازد و من فکر می کنم طی چند سال آینده حسابی پولدار شود. با شنیدن این توصیه من و مایک دوباره هیجان زده شدیم. با نیروی جدیدی که گرفته بودیم به تمیز کردن محوطه پرداختیم که در نتیجه اولین بیزینس ناکام ما به آن روز افتاده بود. در همان حالی که داشتیم تمیزکاری می کردیم نقشه می کشیدیم که چطور و چگونه با پدر مایک حرف بزنیم. مشکل این بود که پدر مایک ساعتهای زیادی کار می کند و تا نیمه های شب به خانه بر نمی گشت. پدر وی صاحب چندین انبار، یک شرکت ساختمانسازی، تعدادی مغازه و 3 رستوران بود. رسیدگی به کار رستوران ها بود که او را تا دیر وقت معطل می کرد. پس از آنکه کار تمیز کردن محوطه تمام شد، مایک اتوبوسی را که به سمت محلهشان میرفت سوار شد. وی میخواست با پدرش آن شب صحبت کند و از او بخواهد که پولدار شدن را به ما درس بدهد. مایک به من قول داد که حتی شده نصف شب وقتی با پدرش حرف زد با من تماس بگیرد و نتیجه را بگوید. ساعت 8:30 شب بود که تلفن ما زنگ زد. گفتم باشه شنبه هفته بعد و گوشی را گذاشتم. پدر وی موافقت کرده بود که با من و مایک جلسه ای ترتیب بدهد. ساعت 7:30 صبح روز شنبه بود. من اتوبوسی را که به سمت محله فقیرنشین میرفت سوار شدم. شروع درس. من ساعتی 10 سنت به شما 2 نفر می دهم. حتی با معیارهای سال 1956 هم 10 سنت در مقابل 1 ساعت کار کم بود. من و مایک ساعت 8 صبح آن روز با پدرش ملاقات کردیم. وی سرش شلوغ بود و 1 ساعتی می شد که کارش را شروع کرده بود. وقتی من قدم به داخل خانه ساده و کوچک و در عین حال مرتب آنها گذاشتم، ناظر شرکت ساختمانسازی پدر مایک داشت سوار بر کامیون خاکبرداریش خانهشان را ترک می کرد. مایک را جلوی در دیدم. وی در حالی که داشت در را باز می کرد گفت پدرم دارد با تلفن حرف می زند و از من خواست که در ایوان پشت خانه منتظرش بمانیم. وقتی من قدم روی ورودی خانه قدیمی آنها گذاشتم کف چوبی خانه صدایش در آمد. دم در یک پادری حصیری ارزان قیمت وجود داشت. در واقع کاربرد آن پادری پوشاندن فرسودگی کف اتاق بود که طی سالهای متمادی عبور و مرور از آنجا انجام می شد. گرچه پادری تمیز بود اما باید عوض می شد. وقتی وارد اتاق نشیمن کوچک آنها شدم که مملو از وسایل و اسباب قدیمی و کهنه‌ای بود که به زور کنار هم چیده شده بودند و به درد کلکسیوندارها می‌خوردند، ترس غریبی وجودم را فرا گرفت. روی مبل 2 زن نشسته بودند. کمی نسبت به مادر من سنشان بالاتر بود. روبروی آنها مردی نشسته بود که لباس کار تنش بود. وی لباس و کلاه خاکی رنگی به تن کرده بود که مرتب بود اما آهار نداشت. وی حدوداً 10 سالی از پدر من بزرگتر بود، یعنی فکر می کردم 45 سال داشت. آنها هنگام عبور من و مایک از روبرویشان لبخند زدند. ما به سمت آشپزخانه رفتیم که به ایوانی ختم می شد که مشرف به حیاط پشت خانه بود. من با خجالت در جواب به آنها لبخند زدم. پرسیدم اینها دیگر چه کسانی هستند؟ مایک گفت آنها برای پدرم کار می کنند. آن مرد مسن مسئول اداره انبار پدرم است و آن 2 زن مدیران رستوران هایش هستند.
ناظر ساخت و ساز را هم دیدی که روی پروژه احداث جاده‌ای که 50 مایل از اینجا فاصله دارد کار می‌کند. ناظر دیگر او که در حال ساخت مجموعه ساختمانی است قبل از رسیدن تو به اینجا رفت. پرسیدم همیشه اینجا شلوغ است؟ مایک در حالی که لبخند میزد و صندلی را میکشید تا کنار من بنشیند گفت همیشه نه، اما اغلب اوقات چرا؟ وی گفت من از پدرم پرسیدم که آیا راه پول درآوردن را به ما یاد می دهید؟ من از روی احتیاط و کنجکاوی پرسیدم خب او در جواب چه گفت؟ مایک گفت خب او اول چهرهش حالت شوخی به خودش گرفت و بعد گفت حاضر است به ما یک پیشنهادی بدهد و در حالی که صندلی‌ام را به سمت عقب هل می دادم و تعادلم را بر روی دو پایه عقبی آن حفظ کرده بودم گفتم مایک هم حرکت من را تکرار کرد. پرسیدم میدانی پیشنهادش چیست؟ نه، اما به زودی میفهمم. ناگهان پدر مایک از میان چهارچوب زوار در رفته‌ای در رو به ایوان سری به نزد ما داخل ایوان آمد. من و مایک سری پاهایمان را جفت کردیم و ایستادیم. البته نه به عنوان احترام بلکه چون حسابی غافلگیر شده بودیم. پدر مایک پرسید پسرها حاضرید؟ و همزمان صندلی را جلو کشید تا کنار ما بنشیند. ما هم سرمان را به علامت توافق تکان دادیم و در همان حال صندلی‌هایمان را از کنار دیوار به جلو کشیدیم تا روبروی او بنشینیم. پدر مایک مرد درشت هیکلی بود که 6 فوت قد و 200 پوند وزن داشت. پدر من قدش به نسبت او بلندتر بود و تقریبا هم وزن او میشد و 5 سال از پدر مایک مسن‌تر بود. آنها یک جورایی شبیه هم بودند، گرچه به لحاظ قومی و نژادی متفاوت بودند. شاید قدرت بدنیشان یکسان بود. مایک به من گفت که شما می‌خواهید راه پول درآوردن را یاد بگیرید. درست است رابرت؟ من سریع سرم را به علامت مثبت تکان دادم. اگرچه کمی ترسیده بودم، پشت هم کلمات و لبخند پدر مایک انرژی بسیار زیادی نهفته بود. خب پس پیشنهاد من از این قرار است. من حاضرم به شما چیز یاد بدهم، اما این کار را به روش مدرسه‌ای انجام نمی دهم. شما برای من کار می کنید و من به شما درس می دهم و اگر حاضر نشوید کار کنید من هم چیزی به شما یاد نمی دهم. اگر شما کار کنید من هم سریعتر به شما درس می دهم. اما اگر قرار باشد بنشینید و گوش کنید وقت مرا تلف کرده اید. این پیشنهاد من است، یا قبولش کنید یا به سلامت. من پرسیدم می شود اول یک سوالی از شما بپرسم؟ پدر مایک با لبخندی شیطنت آمیز گفت نه، یا قبول کن یا رد کن. من آنقدر کار دارم که وقت برای سرخاراندن ندارم. اگر نمیتوانی قاطعانه تصمیم بگیری آن وقت هیچ وقت پول درآوردن را یاد نمیگیری. فرصت ها می آیند و می روند. توانایی گرفتن تصمیم های سریع مهارت مهمی است. حالا فرصتی که خواستارش بودی را به دست آوردی. یا کلاس آموزشی ما ظرف 10 ثانیه شروع می شود یا آنکه اصلا شروع نمی کنم. گفتم قبول می کنم. مایک هم گفت قبول می کنم. پدر مایک گفت خوب است. خانم مارتین ظرف 10 دقیقه دیگر می رسد اینجا. بعد از اینکه کار من با وی تمام شد می توانید همراه او به مغازه من بروید و کارتان را شروع کنید. من ساعتی 10 سنت به شما می دهم و شما هم هر هفته شنبه ها 3 ساعت برای من کار می کنید. من گفتم ولی امروز شنبه ها بازی بیسبال دارم. پدر مایک تون صدایش را پایین آورد، آن را بم کرد و گفت یا قبول می کنی یا به سلامت. گفتم قبول می کنم و تصمیم گرفتم که به جای انجام بازی بیسبال برای او کار کنم. 30 سنت. ساعت 9 صبح یک روز زیبای شنبه من و مایک شروع کردیم به کار کردن برای خانم مارتین.
وی زن مهربان و صبوری بود و همیشه می گفت که من و مایک او را به یاد 2 پسرش می اندازیم که پس از رسیدن به بزرگسالی از او جدا شده و سراغ زندگیشان رفته بودم. وی در عین حالی که مهربان بود اما به سخت کوشی اعتقاد داشت و ما را حسابی به کار می گرفت. به هر حال او کارفرمای ما بود. ما 3 ساعت را به در آوردن کنسرو ها و کالاهای بسته بندی شده از قفسه ها، گردگیری آنها به کمک یک برس و سپس مرتب چیدن آنها بر روی هم می پرداختیم که کار بی نهایت کسل کننده ای بود. پدر ما که من او را پدر پولدار می نامم صاحب 9 تا از این مغازه های کوچک بود که پارکینگ های بزرگی داشتند. در واقع آنها نمونه اولیه‌ای از مغازه های 7 صبح تا 11 شبی بودند. در آن حوالی فقط چند تا مغازه خاروبار فروشی وجود داشتند که مردم مایحتاج خودشان را از قبیل شیر، نان، کره، سیگار از آنجا تهیه می کردند. مشکلی که آن زمانها وجود داشت این بود که در هاوایی دستگاه تهویه جا نیفتاده بود و به دلیل گرمای هوا نمیشد درب مغازه را بست. درهای مغازه ها هم باید به سمت خیابان و هم از سمت پارکینگ باید باز می ماندن. بنابراین هر زمان که ماشین از خیابان عبور می کرد یا در پارکینگ پارک می کرد گرد و خاک وارد می شد و روی کالاها می نشست. بنابراین ما تا زمانی که دستگاه تهویه مطبوع به بازار نیامده بود کار برای انجام دادن داشتیم. من و مایک به مدت 3 هفته به خانم مارتین گزارش می دادیم و 3 ساعتی را که باید کار می کردیم ظهرها که کار ما تمام می شد و وی 3 سکه 10 سنتی به هر یک از ما می داد. حتی با وجود این که ما 9 سال داشتیم و در اواسط دهه 50 به سر می بردیم هم 30 سنت برای ما چندان جالب نبود. آن موقع قیمت خرید یک کتاب 10 سنت بود. بنابراین من پولی که می گرفتم را معمولا صرف خرید کتاب های کیمیک می کردم و برمی گشتم خانه. روز 4شنبه هفته 4 دیگر تصمیم گرفته بودم که استعفا بدهم. تنها دلیلی که موافقت کرده بودم برای پدر مایک کار کنم یادگیری راه‌های پول درآوردن بود، اما حالا برده ساعتی 10 سنت شده بودم. در واقع از آن شنبه اول دیگر پدر مایک را ندیده بودم. موقع نهار به مایک گفتم من میخواهم استعفا بدهم. ناهار مدرسه البته افتضاح بود. مدرسه برایم خسته کننده بود. تازه دیگر نمیتوانستیم چشم انتظار شنبه هایم هم باشم. اما از همه اینها بدتر 30 سنت بود که برایم گران تمام شده بود. این بار مایک لبخند زد. من با خشم و عصبانیت پرسیدم داری به چی میخندی؟ پدرم گفت چنین چیزی اتفاق خواهد افتاد. وی گفت هر وقت تصمیم گرفتی که استعفا بدهی با او ملاقات کن. من با اوقات تلخی گفتم چی؟ او منتظر بوده که من خسته بشم و استعفا بدهم. مایک گفت یک جورهایی پدر من با دیگران متفاوت است. نحوه تدریس او با پدر تو متفاوت است. مادر و پدر تو بیشتر سخنرانی می کنند. پدر من آدم ساکتی است و چند کلمه بیشتر نمی گوید. تا شنبه این هفته منتظر بمان. من به او می گویم که تو حاضری. یعنی می گویی از قبل پیش بینی شده بود که این وضعیت برای من پیش بیاید؟ نه واقعا، شاید هم اینطور بوده. پدرم روز شنبه برایت توضیح می دهد. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.